ببینین خو اکسس پروگرام باز میکنیم. ما امین جمع desktop my a database says create. इधर मैं close में करूँ. अमी जो हम इधर एक टेबल जोड़ में करूँ. मैं ID, name, program, व fish, unpaid, received, number बनामिची काम अली खान नबी इज़्ज़तुल्लाह खालिद says Shekib says DL CL DIT says इधर मैं क्लोज में करूँ. बस हम जब डिज़ाइन क्लिक हो इधर बाद कैलकुलेट इंतखाब में करूँ. ए मसावी फिश منفی unpaid. लेकिन जब इधर पास कैलकुलेटर सर्कल से ए मसावी फिश منفی unpaid. خدایا ये असर है. ए सब ये मदलेत में करना. as من جمع से ID name program fish unpaid و receive. How do you spell receive? सही है. ए बिबिन आठ नंबर calculate है मसावी fish منفی as unpaid. table no DL CL क्लोज को आले ببینید خو आले ما شما تیبل خواندیم سیاس کیوری را مکمل کمپلیت خلاص کردیم. آره د فارم ببینید ما امین جمع فارم ویزارد کلیک کو. چرا کلیک میکنم؟ فارم ویزارد سیاس ایرا سیاس ایرا نیکست کلیک کو. وقتی که دیتابیس فاینل بشه مکمل سیاس امی انترفیس د سیاس چی میاریم؟ د فارم میاریم. ایرا من نیکست کلیک میکنم و کدام دیزاین ای دیزاین یا ای دیزاین یا ای دیزاین من ای دیزاین ایرا نیکست کلیک کو و امین جمع ایرا انتخاب میکنم. فینش کلیک کو. باز امین جمع امین نیست ایرا دیلیت کو. من ایرا دیلیت میکنم. ایرا رایت کلیک کو. ایرا چی میکنم؟ دیلیت میکنم. ایرا بالا کو. صحیح است؟ ایرا ما بالا کنم. علامه ایرا انتخاب میکنم. هوم ایرا بورت میکنم. صحیح و صحیح از این سایت هم چی میکنم؟ 12. صحیح و بازم صحیح که خب وقتی که ما میایم ایرا فارم ویو کلیک میکنم صحیح دی شکل نشان میتونه. اگر ما پس هم اینجا دیزاین تغییرات گفتم بازم اینجا به رایت کلیک کو. کدام جا من پراپرتیز کلیک میکنم. تا پراپرتیز همین جا من در اینجا ادر ایرا چی میکنم؟ یس کو. و در اینجا من با کدام وقتی که ایرا من کلان میکنم خود به خود چی شوه؟ مگزیمای شوه. بازم اینجا به ایرا انتخاب کن. دبل کلیک کن.
و اینجا نمشته میکنم چی نمشته میکنم دو کماند دات چی نمشته میکنم مکسیمایز نمشته صحیح و ایره بالای امی آپشن کلیک کو اگر ما پس همینجا ما ایره کلیک میکنم این خو کلان شد ما امی تیبل است ای بنا نیویگیشن صحیح است ای بطن است این چیزا بیخی وستو میکنم باز همینجا به رایت کلیک کو چی را دیزاین ویو در دیزاین ویو سه کو ما همینجا ما رایت کلیک کو در رایت پراپرتیز بیا در پراپرتیز صحیح فارمت کلیک کو ایره د سنتر میگم ایرم نو کو ایرم نوکو صحیح است و همینجا ما و ایره چی کو ایرم نیوال انتخاب کو و ایرم بوسکو صحیح است و همینجا ایرم بوسکو ای باز ما شما این پراپرتی را میخوانیم یک هفته مکمل دی درس از دی پراپرتی صحیح باز همینجا بیا ایرا کلوز کو وقتی کلوز کردم علی ما ای بالای امی بٹن کلیک میکنم صحیح پس همینجا ما ای رایت کلیک کو وقتی که رایت کلیک کردم همینجا من ای پراپرتیز کلیک میکنم صحیح یک دیگه چیز هم است که کنترل باکس ویر است کنترل باکس ایرم چی میکنم ایرم نوکو صحیح و ایرم نوکو کلوز بٹن این چیز هم نباشه صحیح ای دبل کلیک میکنم صحیح است خب پس همینجا ما صحیح ما وقتی که ما همینجا ما بالای امی بٹن کلیک میکنم صحیح خب ما میخوایم که همینجا از مکمل صحیح فیس مجموعه میکشم چی میکشم مجموعه فیس میکشم پس همینجا بیا دیزاین ویو کلیک کو و دیزاین ویو ایره کش کو صحیح است همینجا ما ایره چی میکنم کش میکنم اینجا نمیشه خب باز همینجا بیا ای با نام چی یاد میشه ای با نام تکست باکس یاد میشه اما تکست باکس نیست ایره کش کو صحیح ایره کم زرا خورد میکنم مساوی اینجا رو مشته میکنم سم کو چی را سم کو خالد همینجا بیا فیس سم کو کاوس بسته انتر کو علی ما دو کاوس بسته صحیح است و ایره انتخاب کو همینجا ما ایره انتخاب میکنم این نیست ایره کم زر ای طرف کو امی لیبل تکست باکس نه ایره دیلیت کو باز همینجا بیا ای لیبل صحیح ای لیبل کش کردم صحیح اینجا نمشته میکنم توتال چی نمشته میکنم توتال فیس مجموعه فیس باز همینجا بیا ایره کم زر دیزاین از جور کو صحیح ایره ایتو کردم و اینجا ما ایره انتخاب میکنم و همینجا بیا ایره بولت کو دا بولت کدام کلر ای کلر آتی صحیح علی ما از این کاپی میگیرم ایره پیست کو پیست سم صحیح میگم ای دفعه کاؤنٹ کو چند نفر مکمل ثبت نام کرده صحیح چی را کاؤنٹ کو فیس کاؤنٹ کو میگم ای دفعه چی کو ماشی فیسی آفر باز هم اینجا میگم ای دفعه چی کو مینیمم باز هم اینجا میگم ای دفعه چی کو اوریج صحیح از چی بکش اوسط بکش و ای دفعه مشکل خو نیست دی صحیح اگر ما بهم میگم چی کو کاونت ای چی کو پروگرام اینجا رو مشترک کردم پروگرام صحیح علی ما میم صحیح توتال چی فیس و توتال کاونت چی فیس نمشته میکنم فیس نمشته کو و باز هم اینجا ما توتال مکسیمم چی فیس نمشته میکنم فیس نمشته کو صحیح و توتال مینیمم چی فیس نمشته میکنم و توتال اوریج چی اوریج نمشته کنم فیس نمشته میکنم اوریج و صحیح توتال کاونت چی نمشته کنم توتال کاونت پروگرام نمشته میکنم صحیح پروگرام نمشته کنم صحیح ایره کم زرا کش میکنم صحیح خب علی ما میگم ایره چی کو ایره بالا امی فارم ویو کلیک میکنم صحیح خب میگه مکمل چند نفر فیس تحویل کرده مکمل فیس مجموعه چند میشه آفرین و چند نفر صحیح و مکسیمم و خورد ماش و اوریج آفرین پس همینجا به رایت کلیک میکنم با امی کاونت ای چی کار کرد صحیح میگم فیس با ما حساب کوه همینجا ما میگم فیس حساب کوه یا همینجا بیا ایرا پس دیلیت میکنم اینجا بخاطر که اینجا ما یک دفعه کاونت کردم صحیح است ما اینجا ایرا یک دفعه کاونت کردم
علی من میگم سیاس ای تو یک کار میکنم سیاس ای خو علی تو ایرا نیکس کردن نمیتونی بسیار خوب ایرا خو نیکس میشه نمیشه پس همینجا ما دیزاین ویو کلیک کو در دیزاین ویو علی من ایرا کش میکنم وقتی که ایرا کش کردی سیاس ای بطن سیاس ما ایرا گرفتم سیاس ما ایرا کش میکنم سیاس وقتی که ایرا کش کردی سیاس ما میگم تو چی کو همینجا ما میگم سیاس میگم گو تو فرست ریکارد با کدام ریکارد برو ایرا نیکس کلیک کو و نیکس سیاس امی نامی ازی ایشاوا یه ایرا نیکس کلیک ما میگم نامی ازی ایشاوا ایرا نیکس کلیک میکنم و ایرا فینش کنم سیاس یک بطن بازم اینجا ما ایرا کش میکنم سیاس و میگم کدام ریکارد برو لاست ریکارد نیکس کلیک کو و اینجا ما چرا تکسا و نیکس و ایرا فینش کلیک ای تیار بطن است سیاس تیار بطن تیار کوড شده برش سیاس پس هم اینجا ما باز هم اینجا ما کماند بطن ایرا کش میکنم سیاس و سیاس کدام ریکارد لاست ریکارد نیکس سیاس و ایرا نیکس خو ساری دستی مور خطا کم چرا فرست ریکارد کم نه نیکس ریکارد نیکس کو و همینجا به نیکس و فینش کلیک ای دیگه بطن سیاس باز همینجا ما سیاس صبر کدام ریکارد نیکس ریکارد شد پریویس ریکارد نیکس کو سیاس و نیکس فینش و باز همینجا ما سیاس همینجا ما سیاس میگم چیکو سیاس ایرا چیکو آفر نیکس سیاس و سیاس نیکس و ایرا فینش کلیک کن علی ما اینیس ایرا کش سیاس a button the database की button আছে yes दिशा तो तैयार कोड वाचा da कोड ना होता है तो बटन से जोड़ेगी वाइट अप da तैयार जोड़ شوی دي सही java c++ का हां ودي का button कुछ सही है वाइट अप बस چه क्लोज بنده کنه صحیح ما که می دیزاینش مقبول نباشه درس مزنم شما بازی را یک برابر کنید صحیح ببینید علامه فارم ویو میگم چی کو سیاس لاست ریکارد کدام ریکارد آمد آفرین سیاس آفرین سیاس میگم فرست ریکارد اول ریکارد لاست ریکارد اخیر ریکارد فرست ریکارد نیکست ریکارد دوم ریکارد سرچینگ میکنم صحیح و پریویس ریکارد آفرین و کوایت چی کار میکنه آفرین دیتا ایرا یس میکنم دیتابیس خود چی کنم کلوز کنم علامه میں ڈبل کلک میں ایرا بس براؤز میں کروں میں مشکل صحیح چیشه بس صحیح مشکل است پس همینجا من ایرا کلوز می کنم بس صحیح اینجا بس است راوڑا چه شروع شد وی دا ریکارد شروع ده من که ریکارد چه داری صبر ریکارد شته و کنه نوشته ده